خیلی زشته که یه ایرانی دست به آچار باشی و اینو ندونی. اگه طبقه دوم، سوم و بالاتر هستی قطعاً این مشکل رو داری که بعد از باز کردن آب باید چند دقیقه واستی تا فشار آب زیاد بشه. باید بگم که پولتو بذار جیبت و این پستو خوب ببین. فلک آب قبل از پمپ رو ببند و یه جا آبو باز کن تا خالی بشه. بالای پمپ یه دونه ست کنترل وجود داره که باید بیای قسمت پشتش. با یه دونه پیچ‌گوشتی دو سو پیچ حسگر رو نیم دور به سمت موافق عقربای ساعت بچرخون. الان فلک آبو باز کن و تستش کن. ببین که بلافاصله بعد از باز کردن آب پمپ روشن میشه. توی پیجم هزینه‌هاتو صفر میکنم. اگه حال میکنی فالو کن.